مامان به فراز زنگ بزنین. اون دیگه نمیتونم تحمل کنم، بریم بیمارستان. دخترم به فراز زنگ زدم، تو راه اینجاست، الان میاد. یه خورده منتظر باش. چی؟ دوباره بهش زنگ بزنین؟ میخوان من بمیرم؟ عزیز دلم. آبجی فریحه خوبی؟ بهش بگین از اینجا بره. ببین ویدا، باید از اینجا بری. حتی نمیتونم سایتم تحمل کنم. الان که اون اینجا نیست که بخوای به بهونش همش اینجا پلاس باشی. برو خونت بشین. دیگه اینجا میای چی کار کنی؟ زنم اومدم حالتون رو بپرسم. خیلی ممنونم خانم. حال من خیلی هم خوبه. من خوبم، زندم و روبروتم. آره برو. ویدا لطفاً الان از اینجا برو. یه وقت نحسید منو نگیره، بچم به خاطر چیزیش نشه. زبونتو گاز بگیر دخترم. رحمت خدا رو کسی نمیگیره. انشالله تو با آغوش پر دوباره به خونت برمیگردی و خدا هیچ کس توی این دنیا بدشگون نیافریده. بعضیا بدشگونن، چرا نباشن؟ شما ندیدین؟ مثلا دخترتون به خاطر نحسیش داداشم مرد. من بدشگون نیستم زنمو. من دعا کردم با سائم زنده بمونم یا بمیرم. من دعا کرده بودم که عمر منم بهش اضافه بشه. آبجی فریحه، من نحس نیستم، بهم اعتماد کنی. من کاری نکردم. مامان تو دعاهات بریم به درک. چی فکر کردی؟ که 4 روز عزاداری میکنی؟ عدتم تموم میشه و دوباره به فکر ازدواج با یکی دیگه میافتی؟ یه آدم و زندگی جدید؟ خونه من تباه شده، آغوش من خالی شده. من قراره همه عمرمو گریه کنم و بیقرار پسرم باشم. از اینجا برو، گم شو از اینجا. تو رو به خدا زینب، دختر نحس تو ببر. میخواد دخترمم بکشه. نمیبینی فریحه چه حالی داره؟ اینو ببر، التماست میکنم ببرش. بریم طبقه بالا. بیا بریم دخترم، بیا. مامان فریحه دخترم، چی شده فریحه دخترم؟ خدایا دخترم چه شد؟ فریحه عزیزم چشاتو باز کن، چشماتو باز کن فریحه. بیدار